اما پاسخ سوال دوم، چه کنیم ما سخنچین نباشیم؟ پاسخ، به ضررها و خطرهای این خصلت زشت توجه کنید. درباره عاقبت سخنچینها بیندیشید. امیر المؤمنین فرمود شر الناس من سعی بالاخوان و نسی الاحسان. بدترین انسانها کسانی هستند که بین مردم دعوا راه میندازن، حرف از این پیش اون نقل میکنن، از اون پیش این نقل میکنن و احسان رو فراموش میکنن. یعنی گاهی وقتی کسایی میان سخنچینی میکنن پیش شما که از شما به اونا خیر رسیده، شما بهشون محبت کردید، اینم در لباس خیرخواه میخواد بیاد محبت شما رو به اصطلاح جبران کنه، آتش میندازه به زندگی شما یا در جامعه شما. ولذا امام باقر فرمود محرمتون الجنة علی القطاطین المشائین بالنمیمه. ببینید بهشت حرام است برای کسانی که سخنچینی میکنن. خب واقعا صرف داره ما با این عذابها و وزر و وبالهایی که برای سخنچین ذکر شده این حالت زشت رو داشته باشیم؟ سوال، آیا در سخنچینی اینجوری که از کلمه سخن پیداست یعنی حتما باید یه حرفی بزنیم؟ حالا اگه با یه نوشته این کارو کردیم، بعضیا دیدی چیکار میکنن؟ میخوان بین افرادی رو به هم بزنن، یه نامه بی امضا می نویسن از طرف جمعی از فلانی ها، یا تو خونه آدم میندازن بدون اینکه اسم و آدرسی توش باشه، با نوشته یه مرتبه توی خونه، بله شما که تو این خانه زندگی میکنید خبرداری که دختر شما چه میکند؟ یه علامت سوالم جلوشو، هیچی، ریخ به هم خونه رو. خیلی خطرناک است برای اینکه انسان بتواند با یک کلمه نوشته کانون یک خانواده رو به هم بزنه. ولذا در اسلام تجسس حرام شده، به خاطر همینه، به هم میریزه خانواده ها، به هم میریزه زندگی ها. انسان سخنچین مانع نزول برکات الهی میشه بر زمین، موجب قحطی و خشکسالی میشه آدم سخنچین. مردم غافلن از این پیامدهای سخنچینی و نمامی، فکر میکنن بابا حالا یه حرفی ما زدیم دیگه چه ربطی به آسمان و زمین داره، چه ربطی به طبیعت داره. مرحوم شهید ثانی کتابی دارن به نام کشف الریبه، یه روایتی نقل کردن، میگن در زمان حضرت موسی علیه السلام در بنی اسرائیل قحطی و خشکسالی شد. حضرت موسی برای دعا چندین بار به درگاه خدا رفت. خوب دقت کنید، روایت خیلی عجیبیه، یه نتیجه مهمی میخوام از این روایت بگیرم، خوب دقت کنید. حضرت موسی رفت برای دعا و مناجات که خدا یا باران رحمتت رو بفرست، بالاخره خشکسالی بنی اسرائیل قحطی اثری نبخش. حضرت کلیم الله در این باره با خدا وارد مناجات شد، خدایا چرا دعا میکنیم بارون بیاد نمیاد؟ چرا خشکیه؟ چرا قحط سالیه؟ پس چرا دعاهای من مستجاب نمیشه؟ بابا موسی کلیم الله واسطه نداره بین اون و خدا، صاف با خدا حرف میزنه اما دعا میکنه مستجاب نمیشه. خداوند متعال وحی فرستاد در میان شما سخنچینی هست، به خاطر شومی او، به خاطر نکبت او دعای شما را مستجاب نمی کنم. لا اله الا الله. دیدی چی شد یا نه؟ گرفتی مطلبو؟ یعنی آدم سخنچین با سخنچینی خودش کاری میکنه دعای کلیم الله مستجاب نشه. خیلی بی انصافیه آدم اینقدر بد اخلاق و بد رفتار باشه، با عمل زشت خودش، با سخنچینی خودش کاری کنه که دعای پیامبر خدا در حق مردم مستجاب نشه. یعنی مانع رحمت خدا میشه آدم سخنچین. وقتی آدم اینا رو فکر کنه دست بر میداره دیگه، از زشتی این عمل آدم به وحشت میفته. بنابراین این صفت زشت رو
با شنیدن این آثار شومی که داره انشاءالله دقت کنیم و در زندگی از خودمون دور کنیم. پروردگارا و حق محمد و آل محمد ماها را از همه صفات و خصلت‌های زشت، مخصوصاً سخنچینی با این آثاری که از او مطلع شدیم، دور بدار. کسانی که به این گناه مبتلا هستند هم برای خودشون آتش فراهم میکنن، هم بین مسئولین، هم در میان مردم و خانواده ها آتش میافکنن. خدایا اونها رو از این اخلاق زشت و از این گناه و آلودگی پاک بفرما. روح بلند مؤمن عصیان نمیپذیرد، روح بلند مؤمن عصیان نمیپذیرد. این بیکران دریا طوفان نمیپذیرد. طبع بلند مردان پستی نمیگزیند، آری طلای کامل نقصان نمیپذیرد. جبران دل شکستن ای دوست دل نوازیست، این معصیت به توبه جبران نمیپذیرد. قلب پدر میازار تندی مکن به مادر، قلب پدر میازار تندی مکن به مادر. هرگز چنین گناهی غفران نمیپذیرد. ما جاهلیم از آن رو باک از گناه نداریم، عاقل عذاب حق را بر جان نمیپذیرد. نیکوترین عبادت مخفی ترین آن است، طاعات باریا را یزدان نمیپذیرد. آخه آزادگان عالم دیوانه حسینند، آزادگان عالم دیوانه حسینند. راه محبت او پایان نمیپذیرد. بر صفحه دل من نام حسین نقش است، این لوح هیچ نقشی جز آن نمیپذیرد. خواهم که دفن گردد جسمم به کربلایش، مدفون کربلا را نیران نمیپذیرد. یا ابا محمد یا حسن ابن علی ایها المجتبى یا ابن رسول الله، یا حجة الله على خلقه، یا سیدنا و مولانا. انا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا وجيها